درود به همگی. به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم یه مدل بادمجون شکمپر درست کنیم که بی نهایت خوشمزه است و خیلی راحت و سریع آماده میشه. پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کنید. مطمئنم که عاشق طعمش میشید. موادی که لازم داریم شامل بادمجون 2 عدد، پیاز درشت 1 عدد، فلفل دلمه‌ای قرمز 1 عدد، نمک، فلفل سیاه، فلفل پاپریکا و پودر سیر از هر کدوم 1 قاشق چایخوری که من از قاشق اندازه‌گیری استفاده کردم، کنجد 1 قاشق غذاخوری، رب انار ترش یا ملس 1 قاشق غذاخوری، پنیر پارمسان 4 قاشق غذاخوری، سینه مرغ کامل 1 عدد و برای تزیین میتونیم از جعفری خرد شده هم استفاده کنیم. البته شما میتونید پنیر پارمسان، رب انار و کنجد رو حذف کنید، ولی من پیشنهاد میکنم حذفش نکنید چون خیلی خوشمزه ترش میکنه. برای شروع مثل تصویر بادمجونا رو از وسط نصف میکنیم. با کارد چند تا خط عمیق روی بادمجونا ایجاد میکنیم. برای اینکه بادمجونا بهتر توی فر بپزن یه مقدار روغن روشون میریزیم و با براش همه قسمت‌های سطحشون رو به روغن آغشته میکنیم. حالا توی سینه فر کاغذ روغنی میذاریم و بادمجونا رو توی سینه فر میچینیم و در فری که با دمای 180 درجه سانتیگراد از قبل گرم کردیم قرار میدیم تا بادمجونا حسابی بپزن. توی این فاصله سینه مرغ و مکعبی ریز خرد میکنیم. به سینه مرغ خرد شده نمک، فلفل سیاه، پودر سیر و پودر پاپریکا اضافه می‌کنیم و روش رو سلفون می‌کشیم و می‌ذاریم توی یخچال تا مزه‌دار بشه. مرغ رو با نمک و ادویه‌ها کاملاً مخلوط می‌کنیم. وقتی کاملاً مخلوط شدن روی ظرف و سلفون می‌کشیم و توی یخچال قرار میدیم تا مزه‌دار بشه. توی فاصله‌ای که گذاشتیم مرغ مزه‌دار بشه پیاز رو آماده می‌کنیم. پیاز رو ریز خرد می‌کنیم. مقداری روغن در تابه می‌ریزیم و اجازه میدیم که داغ بشه. پیاز نگینی خرد شده رو به روغن اضافه می‌کنیم و تفت میدیم تا سبک و کمی طلایی بشه. پیاز که به این حد رسید و سبک و کمی طلایی شد، مرغ رو بهش اضافه می‌کنیم و با حرارت بالا چند دقیقه تفت میدیم تا مرغمون بپزه و سرخ بشه. حرارت زیاد باشه که مرغ اصلاً آب نندازه. وقتی مرغمون پخت و سرخ شد در آخرم بهش رب انار و کنجد رو اضافه میکنیم و 2 دقیقه با این مواد تفت میدیم و بعد مرغمون آماده است. از خوشمزدگی این مرغ هر چی بگم کم گفتم. حتما امتحانش کنید. 1-2 دقیقه که با رب انار و کنجد تفت دادیم حرارت رو خاموش میکنیم و فعلا میذاریمش کنار. توی
این مرحله میریم سراغ بادمجونا. برای من حدود 45 دقیقه طول کشید تا بادمجونا به این حد رسیدن. مثل تصویر با یه چنگال گوشت داخل بادمجونا رو کاملا له میکنیم. یه مقدار پنیر پارمسان هم اضافه میکنیم که خیلی خوشمزه ترش میکنه. مواد رو کمی با هم مخلوط میکنیم. حالا توی شکم بادمجونا رو یکی یکی با مرغ خوشمزه‌ای که آماده کردیم پر میکنیم. هرچی از خوشمزگی این غذا بگم کم گفتم، بی‌نظیره. در آخر هم با فلفل دلمه‌ای قرمز و جعفری تزیین میکنیم. به همین راحتی غذای جذاب و خوشمزه‌مون آماده شد. این غذا رو میتونید هم به عنوان یه پیش غذای خوشگل و جذاب سرو کنید و هم به عنوان غذای اصلی. حتما امتحانش کنید و از ترکیب طعمش با هم لذت ببرید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.